این خونبارترین جنگی است که انسان تجربه کرده. جنگی مرگبار که 10 میلیون انسان بیگناه رو در سراسر جهان به کام مرگ فرستاد. در این ویدیو خلاصه ای از وقایع اصلی جنگ جهانی دوم رو دنبال می‌کنیم. سلام، به تایمکست خوش اومدین. در پایان جنگ جهانی اول، آلمان و متحدانش شکست خورده و تنها مسئول جنگ شناخته میشن. با تحمیل تحریم‌های سنگین بر اونا، امپراتوری‌های اتریش، مجارستان و عثمانی برچیده میشن. کشورهای جدیدی از این فروپاشی به وجود میان و مرزهای بعضی از کشورها دچار تغییراتی میشه. در حالی که آلمان باید اونچه رو که بسیاری بدهی نامعقول میدونن باز پرداخت کنه. مستعمرات و برخی از مناطق اون به فاتحان واگذار میشه و به لهستان که دوباره ایجاد و بازسازی میشه و مرزهای آلمان به این شکل تغییر میکنه. هشت ماه پس از پایان جنگ جهانی اول، در 28 ژوئن 1919 طرفهای پیروز جنگ معاهده ورسای رو به آلمان و متحدانش تحمیل میکنند و تحریم‌های شدیدی رو بر علیه آلمان وضع میکنند. طبق ماده 231 آلمان باید تمام مسئولیت خود و همپیمانای خودش رو به عهده بگیره و خسارت و ویرانی‌های به وجود اومده رو جبران کنه. اقتصاد آلمان به دلیل پرداخت بدهی‌های سنگین بیش از حد ضعیف شده و از تورم فوق‌العاده رنج میبره. زرافخونه ملی با چاپ اسکناس سعی در رفع این مشکل داره و در نتیجه باعث ابرتورم در آلمان میشه، به طوری که در نوامبر 1923 42 میلیارد مارک آلمان معادل 1 سنت آمریکا ارزش داره. در سال 1929 سقوط وال استریت در نیویورک باعث بدترین بحران اقتصادی قرن 20 میشه. تأثیر اون در سراسر جهان احساس میشه. آلمان نیز در امان نبوده و باعث افزایش شدید نرخ بیکاری در آلمان میشه. این شرایط دشوار و این تحریم ها توسط مردم آلمان به عنوان تحقیر تلقی میشه. آلمان که به شدت تضعیف شده، شاهد ظهور ملیگرایی و سوسیالیسم در سال 1933 که این امر منجر به قدرت رسیدن حزب نازی و در رأس اون آدولف هیتلر میشه. لغو قرارداد ورسای یکی از شعارهای تبلیغاتی هیتلر بود و هیتلر قصد داشت بند این قرارداد رو زیر پا بذاره. با وجود شرایط سختی که پس از جنگ جهانی اول بر آلمان تحمیل شد، دولت جدید کشور رو دوباره بازسازی میکنه و از اولین اقدامات خدمت سربازی اجباریه و نیروی هوایی آلمان رو برخلاف معاهده ورسای تجهیز میکنه. هیتلر همچنین یک سیاست خارجی تهاجمی رو با رویای اتحاد همه مردم آلمانی زبان آغاز میکنه. از سال 1922 ایتالیا توسط حزب دیکتاتوری فاشیست بنیتو موسولینی اداره میشه. ایتالیا علیرغم پیروزی خود با متفقین در جنگ جهانی اول از مقدار سرزمینی که پس از جنگ جهانی اول به دست آورده ناراحته. در نتیجه بین سالهای 1920 تا 1939 سیاست‌های استعماری خودش رو آغاز میکنه. تهاجم به آلبانی رو تدارک میبینه و سیاست استعماری در آفریقا رو با تصرف لیبی، اتیوپی، سومالی و اریتره دنبال میکنه. در اسپانیا بعد از 3 سال جنگ داخلی، ملیگرایان به رهبری فرانسیسکو فرانکو و با کمک ایتالیا و آلمان جمهوری خواهان رو سرکوب میکنن و پیروز میشن. هیتلر و موسولینی از این فرصت استفاده کردند تا ارتش خود رو آزمایش کنند و از نظر دیپلماتیک به یکدیگر نزدیک بشن. اگر تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده، لطفاً ویدیو رو لایک و ما رو سابسکرایب کنید. اما در آسیا، از ابتدای قرن 20 ژاپن در تلاش بود تا به یکی از بزرگترین قدرت‌های جهانی تبدیل بشه. برای دستیابی به این هدف، ژاپن به سیاست توسعه طلبانه خودش ادامه میده. ابتدا کره رو تصرف میکنه. سالها بعد بخشی از چین
منطقه منچوری رو تصرف میکنه و در سال 1937 ژاپن از جنگ داخلی در چین سوء استفاده میکنه و برای حمله به سرزمین‌های جدید از این فرصت استفاده میکنه. ژاپنی‌ها در تلاش برای تصرف کامل نانجینگ پایتخت چین بودند و پس از حمله به شهر اون رو به کلی نابود میکنن. حمله ژاپن به نانجینگ همراه با قتل عام، غارت، همچنین شامل آزار و اذیت جنسی و ضرب و شتم شهروندان بود. آلمان حالا به اندازه کافی قدرتمنده که بتونه گسترش سرزمینی خودش رو آغاز کنه. هیتلر ابتدا با استفاده از ابزار دموکراسی، رفراندوم و احزاب سعی میکنه که قسمت‌های آلمانی زبان که با معاهده ورسای از آلمان جدا شده بودند یا در خارج از قلمرو تاریخی آلمان بودند رو به آلمان اضافه کنه. ابتدا با همه پرسی شهر سار یا زار که فرانسه از آلمان بعد از جنگ جهانی اول جدا کرده بود شروع میکنه. سپس اتریش رو که هیتلر ادعا میکرد بخشی از امپراتوری آلمانه، با استفاده از ضعف حکومت اتریش و با حمایت اکثریت آلمانی‌های اتریش و حزب نازی اتریش و همچنین با تهدید به جنگ بدون درگیری نظامی تصرف میکنه. تعداد زیادی از اتریشی‌ها هم به دلیل اینکه زادگاه هیتلر اتریش بود با گل از او استقبال میکنن. این بار نوبت بخش‌های آلمانی زبان کشور چکسلواکی بود. مناطق سودتنلند کشور چکسلواکی با حدود 3 میلیون جمعیت درخواست پیوستن به آلمان یکپارچه رو دارند. در سال 1938 با هدف جلوگیری از جنگ جهانی دوم توافقنامه مونیخ امضا میشه و هیتلر این بخش‌ها رو به آلمان اضافه میکنه. سپس قسمت‌های مجارنشین و لهستان نشین نیز توسط مجارستان از جنوب و لهستان از شمال تصرف میشن و جمهوری اسلواکی هم به یک کشور اقماری از آلمان تبدیل میشه، در حالی که مجارستان از نظر دیپلماتیک به آلمان نزدیکتر میشه. آلمان با اتحاد جماهیر شوروی یک پیمان غیرعلنی در سال 1939 پیش از شروع جنگ جهانی دوم امضا می‌کنند. برخی از بخش‌های مهم این پیمان عبارت بودند از عدم حمله به یکدیگر، گسترش تجارت بین دو کشور و از همه مهمتر تقسیم مناطق اروپایی. با این پیمان دست استالین نیز به روی اروپای شرقی باز شد تا چندین منطقه رو که روسیه در پایان جنگ جهانی اول از دست داده بود، از جمله کشورهای لیتوانی، لتونی، استونی و بخش‌هایی از رومانی و فنلاند و از همه مهمتر بخش شرقی لهستان رو به شوروی ملحق کنه و آلمان نیز میتونست با خیال آسوده بخش غربی لهستان رو تصرف کنه و برای بلند پروازی‌های بعدی خودش نگران حمله از جانب شوروی و شرق نباشه. حمله به لهستان در سپتامبر 1939 توسط نازی‌های آلمان آغاز میشه. آلمانی‌ها ادعا میکنن که مرزهاشون توسط لهستان تهدید شده و به همین دلیل حمله کردند. پس از حمله به لهستان، فرانسه و بریتانیا آلمان رو به دلیل نقض قوانین بین‌المللی محکوم میکنن و اعلام میکنن که در صورت حمله آلمان به هر کشوری به اون کشور کمک خواهند کرد و عملاً این شروع جنگ جهانی دومه. با این حال که نیروهای آلمانی در شرق متمرکز هستند، نیروهای فرانسه و انگلیس در غرب ابتکار امن رو به دست نمیگیرن. آلمان نیاز به منابع سنگ آهن برای تولید سلاح داره. در نتیجه فرانسه و بریتانیا سعی میکنن مسیر راهبردی سنگ آهن رو که از نروژ میگذره و صنعت نظامی آلمان رو تأمین میکنه رو قطع کنن. آلمان با حمله به دانمارک و نروژ و تصرف اونا واکنش نشون میده. جالبه که تسخیر دانمارک فقط چند ساعت طول میکشه و کوتاه‌ترین عملیات نظامی جنگ جهانی دومه. استراتژی جدید نظامی هیتلر بلیتزکریگ یا حمله برق‌آسا نام داره. توسط همین روش جنگی ظرف چند روز هیتلر لوکزامبورگ، هلند و بلژیک رو تصرف میکنه. این تهاجم در واقع بخشی از آمادگی نظامی جهت حمله به فرانسه است. ایتالیا به فرانسه و انگلیس اعلام جنگ میکنه و وارد جنگ میشه. بریتانیا که از وضعیت جنگ و شکست‌های پی در پی ناراضیه، چرچیل رو به عنوان نخست وزیر انتخاب میکنه. آلمان و ایتالیا به فرانسه حمله میکنن و آلمان شمال و غرب فرانسه رو اشغال میکنه و ارتش آلمان پاریس رو زیر پا میذاره.
ارتش فرانسه شکست رو میپذیره و آتشبس بین دو کشور امضا میشه. ژنرال پتن به عنوان رئیس دولت فرانسه انتخاب میشه و با پیمان آتشبسی که بین آلمان و فرانسه امضا شده عملاً یک فرد دست نشانده هیتلر محسوب میشه. اما ژنرال دوگل و تعدادی از نظامیان و دولت مردان فرانسوی به بریتانیا میرن و دولت در تبعید فرانسه یا دولت فرانسه آزاد رو تشکیل میدن که به مبارزه با آلمان نازی ادامه میده. بنابراین با تسخیر فرانسه، آلمان کنترل غیر مستقیم مستعمرات فرانسه رو بدون نیاز به اعزام ارتش به اونجا در اختیار میگیره. با این حال بخش‌هایی از مستعمرات فرانسه و کنگو بلژیک انتخاب میکنن که در اردوگاه متفقین بمونن. اتحاد جماهیر شوروی بر اساس قراردادهای امضا شده با آلمان، کشورهای بالتیک یعنی استونی، لتونی، لیتوانی و بخشی از رومانی رو تصرف میکنه. آلمان، ایتالیا و ژاپن با هم ترکیب میشن و قدرت‌های محور رو تشکیل میدن. همه قلمروها و مستعمرات بریتانیا به استثنای ایرلند وارد جنگ میشن. در آفریقا جنگ بین مستعمرات ایتالیا و نیروهای متفقین آغاز میشه، در حالی که آلمان در اروپا علیرغم بمباران هوایی گسترده شهرهای بریتانیا موفق به تصرف این کشور نمیشه. سپس برنامه‌های هیتلر تغییر میکنه. اون حالا میخواد به اتحاد جماهیر شوروی حمله کنه. اما این طرح توسط ایتالیا به تعویق میفته که در حمله به یونان شکست میخوره و توسط نیروهای متفقین مجبور به عقب نشینی میشه. پس از الحاق مجارستان، رومانی و بلغارستان به نیروهای محور، ارتش آلمان برای حمله به یوگسلاوی و یونان به سمت جنوب حرکت میکنه و یونان و یوگسلاوی رو تصرف میکنه. این جنگ موجب تأخیر در حمله به شوروی میشه. خیلی ها با چرچیل نخست وزیر بریتانیا هم نظر هستند که اگر آلمان از جنگ یونان صرف نظر میکرد، میتونست تهاجم به شوروی رو زودتر آغاز کنه و احتمالاً پیروز جنگ میشد. در 22 ژوئن 1941 نیروهای محور شاید بزرگترین عملیات نظامی تاریخ رو با نام عملیات بارباروسا برای حمله به اتحاد جماهیر شوروی آغاز میکنند. آغاز عملیات بارباروسا باعث شد که شوروی به متفقین بپیونده و وارد جنگ جهانی دوم بشه. آلمان ها بیش از 3 میلیون نیرو رو برای این نبرد به کار میگیرند. شهرهایی مثل لنینگراد، مسکو و استالینگراد در طول جنگ زیر حملات شدید آلمانی ها قرار میگیرند. برای حمایت از شوروی، متفقین ایران رو اشغال میکنند و سپس یک مسیر تدارکاتی رو از طریق قفقاز باز میکنند. ارتش آلمان به لنینگراد میرسه و محاصره شهر رو آغاز میکنه که 872 روز طول میکشه و باعث مرگ بیش از 1 میلیون غیر نظامی میشه. کمی در جنوب، سربازان آلمانی پشت دروازه‌های مسکو متوقف شدند، جایی که زمستان سختی در انتظار اوناست. در آسیا، ژاپن، هند و چین فرانسه رو اشغال میکنه. ایالات متحده که سیاست عدم ورود به جنگ رو دنبال میکنه، برای مقابله با سیاست توسعه طلبانه ژاپن، معامله نفت و فولاد با ژاپن رو تحریم میکنه. در پاسخ ژاپنی‌ها حمله غافلگیر کننده به ایالات متحده در پرل هاربر انجام میدن. یک بمباران عظیم هوایی که به بخش بزرگی از ناوگان دریایی ایالات متحده آسیب میرسونه. در این عملیات بیش از 2400 آمریکایی کشته و 1240 نفر مجروح میشن. ایالات متحده به متفقین میپیونده و وارد جنگ جهانی دوم میشه. حالا ژاپن تسلط بیشتری بر اقیانوس آرام داره و میتونه بدون نگرانی از مداخله آمریکا به توسعه اراضی خودش ادامه بده. آمریکایی‌ها ابتدا نیروهای خود رو در جبهه اقیانوس آرام متمرکز میکنن. این کشور همچنین به اتحاد جماهیر شوروی که به مقاومت در برابر پیشروی آلمان ادامه میده، تدارکاتی میفرسته. در اروپا اردوگاه‌های کار اجباری و کشتار برای قتل عام یهودیان، مبارزان مقاومت، مخالفان سیاسی، کولی‌ها، همجنسگرایان و افراد دارای معلولیت ساخته شده. محاصره لنینگراد و نبرد در استالینگراد همچنان در جریانه. هیتلر از ترس جبهه دوم در غرب اروپا دیوار آتلانتیک یا اقیانوس اطلس رو میسازه. مجموعی از تأسیسات نظامی که از ساحل در برابر تهاجم محافظت میکنه.
اما متفقین ابتدا در مراکش و الجزایر فرود میان. ایتالیا در لیبی خود رو بین دو جبهه گرفتار میبینه. آلمان حالا به فرانسه ویشی حمله میکنه و تمام فرانسه رو تصرف میکنه. در شرق نیروهای آلمان تلاش میکنن مسیر تدارکاتی قفقاز که از ایران عبور میکنه رو قطع کنن. اما برای اولین بار تهاجم آلمان دستخوش یک شکست بزرگ نظامی میشه. شوروی ابتکار عمل رو به دست میگیره و ضد حمله میکنه. آفریقا حالا به طور کامل توسط متفقینی کنترل میشه که حمله به سیسیل ایتالیا رو سازماندهی میکنن. دولت جدید ایتالیا درخواست آتش بس میکنه و باعث تهاجم آلمان ها میشه. اتحاد جماهیر شوروی به سرعت به سمت غرب پیشروی میکنه و ارتش آلمان رو مجبور میکنه تا در جبهه شرق متمرکز بشه. در 6 ژوئن 1944 متفقین در ساحل نورماندی فرود میاد. ارتش اونها به سرعت پاریس رو تصرف کرده و آزاد میکنه. در غرب مانند شرق کشورها آزاد میشن یا جبهه خود رو به سمت متفقین تغییر میدن. با احتمال پیروزی قریب الوقوع قدرت‌های متفقین ایجاد سازمان ملل رو اعلام میکنن. کشورهایی که به آلمان و ژاپن اعلام جنگ بدن در کنفرانس مؤسس‌ها پذیرفته خواهند شد. این امر موجی از اعلان‌های جنگ علیه آلمان و ژاپن رو به راه میندازه. در 30 آوریل 1945 هیتلر درست قبل از ورود شوروی در پناهگاه خود خودکشی میکنه. 8 روز بعد کشور آلمان تسلیم میشه. ایالات متحده و اتحاد جماهیر شوروی برای غلبه بر امپراتوری ژاپن اقدام میکنه. شوروی تهاجم نظامی رو از طریق منچوری آغاز میکنه در حالی که ایالات متحده 2 بمب اتمی بر روی هیروشیما و ناگازاکی پرتاب میکنه. در 15 آگوست 1945 ژاپن تسلیم میشه و پایان جنگ جهانی دوم رقم میخوره. پس از 6 سال جنگ با تلفات انسانی سنگین با حداقل 60 میلیون کشته عمدتاً غیر نظامی، بسیاری از شهرها به طور کامل ویران میشن. اروپا و اتحاد جماهیر شوروی میلیون ها اسیر جنگی آلمانی رو تحت کار اجباری قرار میدن که بسیاری از اونا میمیرن. آلمان و اتریش در بین کشورهای پیروز تقسیم میشن. ایالات متحده و اتحاد جماهیر شوروی به عنوان ابرقدرت‌های جهانی باقی میمونن. علیرغم نقش سازمان ملل که هدف اون حفظ صلح و امنیت بین‌المللیه، در نهایت هر دو طرف درگیر رویارویی غیر مستقیم در سراسر جهان میشن. ممنون که تماشا کردید. لطفاً با لایک و سابسکرایب ما رو حمایت کنید.